در سالهای اخیر صحنه نبردهای هوایی جهان شاهد تغییرات گسترده‌ای بوده است. از ظهور جنگنده‌های نسل پنجم با قابلیت رادارگریزی و جنگ الکترونیک پیشرفته تا حرکت کشورها به سمت طراحی جنگنده‌های بدون سرنشین و حتی هوش مصنوعی رزمی، همه نشان می‌دهند که آینده میدان نبرد دیگر شبیه گذشته نخواهد بود. در این میان ایران که سالها تحت فشار تحریم‌ها و محدودیت‌های شدید قرار گرفته، به شکلی آرام و پیوسته وارد مسیر جدیدی از توسعه جنگنده‌های بومی شده است. مسیری که اگرچه آرام به نظر می‌رسد، اما نشانه‌های آن خبر از تحولی عمیق در آینده نیروی هوایی جمهوری اسلامی ایران می‌دهد. ایران سالها با استفاده از جنگنده‌های قدیمی همچون F4، F5 و F14 توانسته برتری نسبی خود را در منطقه حفظ کند، اما واقعیت این است که این جنگنده‌ها دیگر پاسخگوی نیازهای جنگ مدرن نیستند. دشمنان احتمالی ایران به جنگنده‌هایی چون F35، F22 و F15X مجهز هستند که از لحاظ رادار، تسلیحات و برد عملیاتی بسیار پیشرفته ترند. همین موضوع باعث شد تا صنایع هوایی ایران از حدود 2 دهه پیش به سمت طراحی جنگنده‌های جدید بومی حرکت کند. پروژه‌هایی مانند صاعقه، کوثر، شفق و نهایتاً قاهر 313 هر کدام بخشی از این مسیر بودند، اما هیچ کدام به تنهایی نتوانستند نیاز اصلی ایران به یک جنگنده مدرن چند منظوره را برطرف کنند. اما در پشت پرده پروژه‌های محرمانه و بدور از رسانه‌ها پیش می‌روند. کارشناسان معتقدند که صنایع دفاعی ایران اکنون روی نسل تازه‌ای از جنگنده‌ها کار می‌کنند که نه تنها ترکیبی از فناوری‌های بومی و مهندسی معکوس هستند، بلکه برخی ویژگی‌های نسل پنجم را نیز در خود جای داده‌اند. این جنگنده‌ها که هنوز نام رسمی ندارند، در محافل تحلیلی با عنوان سایه یا عقاب پنهان شناخته می‌شوند. ویژگی بارز آنها استفاده از طراحی رادارگریز، سیستم‌های اویونیک دیجیتال و تسلیحات هوشمند ساخت داخل است. یکی از نقاط قوت این طرح‌ها استفاده از تجربه‌های گسترده ایران در حوزه پهپادهاست. ایران در 2 دهه اخیر نشان داده که می‌تواند سامانه‌های پروازی بدون سرنشین با مداومت بالا، موتورهای توربوجت کوچک و سامانه‌های هدایت پیچیده تولید کند. همین فناوری‌ها اکنون به بخش جنگنده‌های سرنشیندار نیز منتقل شده اند. به عنوان مثال، سیستم‌های ارتباط امن داده‌ای که در پهپاد شاهد 191 و کمان 22 به کار رفته بود، حالا در نسخه‌های پیشرفته‌تر برای جنگنده‌های سرنشیندار نیز در حال استفاده است. این یعنی خلبان ایرانی می‌تواند در میدان نبرد بدون وابستگی به سامانه‌های خارجی به صورت امن با رادارهای زمینی و شبکه پدافندی کشور تبادل اطلاعات داشته باشد. از نظر طراحی بدنه شواهدی وجود دارد که نشان می‌دهد ایران به سمت استفاده از ترکیب طرح دلتا با بالهای شکسته و ورودی‌های هوای جانبی متمایل شده است. چنین طرحی شباهت‌هایی به جنگنده‌های نسل پنجم مانند J-20 چین یا F-35 آمریکا دارد. استفاده از مواد کامپوزیت در ساخت بدنه باعث کاهش بازتاب راداری و وزن می‌شود. ایران پیشتر در پروژه موشک‌ها و پهپادها ثابت کرده بود که در تولید کامپوزیت‌های مقاوم به حرارت تخصص بالایی دارد و حالا این فناوری به طور مستقیم به جنگنده‌های بومی منتقل شده است. اما موضوع موتور همچنان یکی از چالش‌های اصلی است. ایران در سال‌های اخیر توانسته موتورهای توربوفن بومی مانند اوج و غیره را توسعه دهد.
این موتورها برگرفته از نمونه‌های روسی و غربی هستند، اما با تغییرات بومی توانستند پرواز جنگنده‌های سبک مانند کوثر را ممکن کنند. اکنون زمزمه‌هایی وجود دارد که نمونه‌های پیشرفته‌تر این موتورها با توان رانش بالای 80 تا 90 کیلونیوتن در حال آزمایش‌اند، قدرتی که می‌تواند جنگنده‌هایی با وزن برخاست بیش از 20 تن را نیز به پرواز درآورد. اگر ایران بتواند این گام را با موفقیت پشت سر بگذارد، ساخت یک جنگنده سنگین چند منظوره به واقعیت نزدیک می‌شود. از نظر تسلیحات، جنگنده‌های جدید ایران به موشک‌های هوا به هوا و هوا به سطح بومی مجهز خواهند شد. موشک‌های هوا به هوا مانند فکور 90 که نسخه ارتقا یافته از فونیکس آمریکایی است، می‌تواند اهداف را در فاصله بیش از 150 کیلومتر رهگیری کند. همچنین ایران در حال توسعه موشک‌های کوتاه‌برد با جستجوگر فروسرخ مانند موشک‌های آر-73 روسی است. این یعنی جنگنده‌های ایرانی در نبردهای دوربرد و هم در نبردهای داگفایت نزدیک سلاح‌های مؤثر در اختیار خواهند داشت. در حوزه هوا به سطح نیز موشک‌های کروز جدید، بمب‌های هدایت شونده و موشک‌های ضد کشتی قرار است به بخشی جدا نشدنی از این ناوگان تبدیل شوند. نکته مهم دیگر نقش جنگ الکترونیک است. ایران طی سال‌های اخیر با بهره‌گیری از تجربیات جنگ الکترونیک در سوریه و عراق سامانه‌های اخلالگر پیشرفته‌ای تولید کرده است. بخشی از این سامانه‌ها روی جنگنده‌های جدید نصب خواهند شد تا آنها را در برابر رادارهای دشمن مقاوم کند. ترکیب جنگنده‌های رادارگریز با سامانه‌های جنگ الکترونیک می‌تواند برای هر دشمنی در منطقه چالش بزرگی ایجاد کند. از نگاه تاکتیکی، ایران به جای داشتن تعداد زیادی جنگنده احتمالاً به دنبال ناوگانی محدود اما بسیار توانمند خواهد بود. برای مثال، اگر ایران بتواند تنها 30 تا 40 فروند از این جنگنده‌های پیشرفته را عملیاتی کند، با پشتیبانی شبکه پدافندی و پهپادی میتواند موازنه قدرت هوایی در منطقه را به طور جدی تغییر دهد. چنین ترکیبی باعث می‌شود دشمنان پیش از هر گونه اقدام نظامی به هزینه‌های سنگین آن بیاندیشند. نکته جذاب ماجرا اینجاست که ایران به شکل سنتی علاقمند به نمایش زود هنگام پروژه‌های نظامی نیست. به همین دلیل احتمالاً بسیاری از فناوری‌ها تا زمان رسیدن به سطح آمادگی بالا از چشم رسانه‌ها پنهان خواهند ماند. همانطور که پهپادهای پیشرفته ایرانی تا سالها در سکوت ساخته شدند و ناگهان در میدان‌های نبرد منطقه ظاهر شدند، جنگنده‌های جدید هم ممکن است در آینده‌ای نه چندان دور به همین شکل غافلگیر کننده معرفی شوند. سناریوی متحمل این است: در یک رزمایش بزرگ هوایی، ایران برای نخستین بار چند فروند از جنگنده‌های نسل جدید خود را به پرواز درآورد. تصاویری که نشان می‌دهد بدنه هواپیماها با طراحی زاویه‌دار و رنگامیزی رادارگریز پوشیده شده‌اند. خلبانان با کلاهخودهای دیجیتال پیشرفته‌ای که داده‌های پروازی را روی نمایشگر مقابل چشمشان نشان می‌دهد، پرواز می‌کنند. موشک‌های بومی زیر بالها دیده می‌شوند و سامانه‌های بومی کنترل آتش از کاوین هدایت می‌شوند. در همان لحظه پیام روشنی به دشمنان احتمالی ارسال می‌شود. ایران دیگر تنها به جنگنده‌های قدیمی متکی نیست. اکنون وارد عصر جدیدی از نبردهای هوایی شده است. در نهایت باید دانست که مسیر توسعه جنگنده‌های مدرن مسیری دشوار، پرهزینه و زمانبر است، اما تجربه نشان داده که ایران به رغم همه محدودیت‌ها با تکیه بر دانش بومی و مهندسان جوان خود توانسته گام‌های غیرمنتظره‌ای بردارد. شاید در آینده‌ای نه چندان دور نام جنگنده‌های جدید ایرانی در کنار نام‌های بزرگی چون سخو 57، J-31 و F-35 در محافل نظامی جهان مطرح شود و آن روز موازنه قدرت هوایی در خاورمیانه برای همیشه تغییر خواهد کرد.
اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.